سلام دوستان، امیدوارم الان که این فایل رو دارید تماشا میکنید حال همتون خوب باشه. من زهرا فتحی هستم، خوشحالم که یه برنامه دیگه همراه شما دوستان هستم. امروز میخوام درباره یک روغن چند منظوره و همه کاره باهاتون صحبت بکنم که میدونم همتون میشناسیدش و دوستان زیادی دربارش فایل و ویدیو درست کردن و توی یوتیوب و جاهای دیگه گذاشتن و همتون اطلاعات دارید. ولی من میخوام یه اطلاعات جامع و کاربردی و کامل رو از فرق سر تا کف پا، هم از لحاظ زیبایی و جوانسازی و هم از لحاظ سلامتی و درمان براتون توضیح بدم. این روغن غلیظ‌ترین روغن در بین تمام روغن‌های دیگه است و تنها روغنیه که میتونه به عمق پوست و به لایه‌های زیرین پوست نفوذ کنه و خاصیت درمانی خیلی خوبی داره، یعنی در واقع درمان هر دردیه. سرشار از آنتی اکسیدان ها، سرشار از ویتامین ها، مخصوصا ویتامین ای، پروتئین ها و سرشار از اسیدهای چرب، مخصوصا اسید رایسولونیک که خاصیت ضد التهابی داره. این روغن رو برای خوردن مصرف داخلی من پیشنهاد نمی کنم، من فقط پیشنهاد می کنم که مصرف موضعی ازش استفاده بکنید، هرچند که خب بعضیا توصیه میکنن که بخورید، ولی من توصیهم فقط مصرف خارجیه. از تجربه های خودم بگم که من حدود بیشتر از 6 ماه خیلی وقته که ازش استفاده میکنم، ولی نه به صورت هر روز. الان 6 ماهه که به صورت روزانه ازش استفاده میکنم، هم برای جوانسازی و زیبایی و هم برای درمان و سلامتی، که میخوام امروز هم تمام اینها رو براتون بگم، اطلاعات کامل رو بدم و هم از تجربه های خودم بگم که چه تجربه هایی به دست آوردم. چون گفتم از فرق سر تا کف پا، پس از همون فرق سر شروع میکنم. این روغن به خاطر مواد مغذی خیلی خوبی که داره باعث درمان شوره سر و باعث رشد مجدد موها میشه، که البته درباره رشد مجدد موها توی این فایل من توضیحات مفصلی رو دادم که میتونید اونو تماشا بکنید. از این روغن برای درمان تومورهای داخل سر استفاده میشه. خواص درمانیش رو من از صحبت‌های خانم باربارا اونیل برداشت کردم که از مشاوره گیرنده هاشون و بیمارانشون تعریف می‌کردن که این نتایج رو گرفتن. برای درمان تومورهای سر که نزدیک سطح سر هستن استفاده میشه و این روغن به خاطر اینکه گفتم مواد مغذی و ضد التهابی داره و خیلی تنها روغنیه که خیلی عمیق نفوذ میکنه، باعث میشه که گردش خون توی اون منطقه تومور افزایش پیدا کنه و افزایش گردش خون با خودش اکسیژن رسانی و مواد مغذی بیشتری میرسونه، باعث پاکسازی سموم در اون منطقه اطراف تومور میشه و باعث میشه که به خاطر خاصیت ضد التهابی که داره باعث درمان اون تومور میشه. حالا برای اینکه از این روغن استفاده بکنیم، هم میتونید این روغن رو مالش بدید روی اون قسمت از سری که حالا تومور نزدیک به تومور هستش، ولی بهترین روشش استفاده از کمپرس این روغنه. یک دستمال نخی رو به این روغن آغشته بکنید، به اندازه کافی از این روغن بریزید روی اون دستمال نخی و بذارید روی اون قسمت از سر که نزدیک تومور هستش برای نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه و روش رو یه حوله گرم یا یه کیسه آب گرم بذارید. حالا چرا کیسه آب گرم یا حوله گرم؟ به خاطر اینکه اون گرما باعث باز شدن منافذ پوست میشه و باعث میشه که اون خاصیت ضد التهابی و مواد مغذی این روغن به خوبی نفوذ بکنه به لایه‌های زیرین و باعث درمان اون تومور مغزی بشه. حالا بریم سراغ جوانسازی و زیبایی که من خودم هم الان 6 ماه استفاده میکنم. این روغن باعث کاهش چین و چروک، باعث افزایش کلاژن سازی در پوست و همینطور باعث افزایش الاستین پوست، خاصیت ارتجاعی پوست میشه. الاستین یه پروتئینیه که در تمام بافت‌های بدن ما وجود داره و باعث قوام و سفتی پوست میشه. یعنی وقتی که این پوست رو شما میکشی یا فشار میدی، اگه الاستین خوبی داشته باشه برمیگرده سر جاش.
ولی با بالا رفتن سن الاستین پوست کم میشه و باعث شل شدگی و افتادگی پوست میشه. این روغن کرچک باعث میشه که اون قوام و سفتی پوست برگرده، الاستین پوست افزایش پیدا کنه، کلاژن سازی افزایش پیدا کنه و پوست دوباره همون قوام و سفتیشو به دست بیاره که من خودم توی این 6 ماهی که دارم هر شب ازش استفاده میکنم تجربه خیلی خوبی داشتم. این تجربه‌ای که الان دارم توضیح میدم و دارم. من روغن کرچک، البته روغن کرچک رو میخواید استفاده کنید اول روی پوست گردنتون، این قسمت پشت گوشتون امتحان کنید ببینید حساسیت نداشته باشید، بعد به پوست صورتتون بزنید. ولی من پیشنهاد میکنم که اگر میخواید فقط روغن کرچک استفاده بکنید 2 تا 3 بار در روز کافیه، به خاطر اینکه پوست صورتتون رو اذیت میکنه. ولی خود من روغن کرچک رو با روغن بادام شیرین مخلوط میکنم. شما میتونید با هر روغن دیگه که دوست دارید استفاده بکنید مخلوط کنید و هر شب روی پوست صورت، گردن و حتی پشت دست ها میمالم و دیدم که چقدر اصلا پوست صورتم، قوام پوست صورتم خیلی بهتر شده نسبت به قبل. من خودم این کرم های زیبایی، محصولات زیبایی رو خیلی میخریدم، استفاده میکردم، ولی دیدم که تأثیر آنچنانی البته این تجربه منه، دیدم که تأثیر آنچنانی نداره روی پوست. چرا؟ برای افراد زیر 35 سال که هنوز پوستشون جوونه و چین و چروک نیفتاده خیلی مفیده، خیلی مناسبه. ولی برای افرادی که 35 سال رو رد میکنن و دیگه به میانسالی و کهنسالی میرسن، این محصولات زیبایی تأثیر آنچنانی نمیذاره. من مثلا کرم های زیبایی میخریدم، گرونترین و بهترین برند خارجی رو میخریدم، ولی یه چند دوره هم میخریدم، پشت سر هم استفاده میکردم، مثلا تا 1 سال استفاده میکردم، ولی میدیدم هیچ فرقی نکرده پوست من. و این شد که تصمیم گرفتم که من از یه محصولی استفاده بکنم که هم در دسترس باشه، هم این همه هزینه الکی ندم و اقلا نتیجه بگیرم ازش، چون من هزینه میکنم ولی هیچ نتیجه‌ای نمیگیرم، در واقع اون پول دور ریختن دیگه. وقتی که سرچ کردم دیدم که روغن کرچک کامل ترین و بهترین روغنیه که میتونیم استفاده بکنیم برای این منظور و من همونطور که گفتم هر شب ازش استفاده کردم. اوایل فقط روغن کرچک خالص استفاده میکردم، هفته‌ای 2 تا 3 بار، و بعد که با روغن بادام شیرین مخلوط کردم هر شب استفاده میکنم و خیلی من راضی هستم. این روغن کرچک باعث میشه که لکه های پوست از بین میره، برای پوست های حساس و جوشدار هم خیلی مفیده. ولی اگر شما نمیخواید که هر شب استفاده بکنید از این روغن، مثلا میگه خب صورتم روغنی میشه نمیخوام استفاده بکنم، اولا که به مقدار کم استفاده کنید، خیلی روغنی نشه صورتتون. ولی اگر میخواید به صورت ماسک ازش استفاده بکنید، میتونید روغن کرچک رو با مقداری عسل و ژل آلوئه ورا مخلوط بکنید، روی پوست صورتتون بذارید و بعد از این قرصای ماسکایی که مثل قرص هستن و تو آب گرم میندازی باز میشن، از اون ماسکا روی صورتتون بذارید، 20 دقیقه تا نیم ساعت بمونه و بعد با آب گرم بشورید. این هم به صورت ماسکشه و تاثیر خیلی خوبی داره، باعث مرطوب شدن پوست، نرم شدن پوست هم میشه. و برای اطراف پلک هم میتونید ازش استفاده بکنید و نه تنها باعث سفتی پلک میشه و کاهش چین و چروک میشه، بلکه خواص درمانی هم داره، یعنی باعث تقویت بینایی میشه و همینطور باعث درمان آب مروارید میشه. کسانی که آب مروارید دارن اگر این روغن رو هر شب به پلک چشمشون بمالن، باعث درمان آب مروارید هم میشه. حالا بریم سراغ به گردنتون هم میتونید بمالید. البته من هر شب این روغن رو استفاده میکنم و یک سری ورزش ها و ماساژ هایی رو به صورتم و گردنم میدم که این باعث شده تاثیرگذاری این روغن روی جوانسازی و زیبایی خیلی افزایش پیدا بکنه، خیلی بهتر بشه. شما هم میتونید همین کارو بکنید، هم از روغن استفاده کنید و هم یک سری ورزش ها و ماساژ هایی رو به صورت و گردنتون بدید که تاثیرگذاریش خیلی بیشتر بشه. برای غدد لنفاوی، اگر غدد لنفاوی خب توی گردن، زیر بغل و کشاله ران وجود داره. اگر غدد لنفاوی متورم هستند
حالا به هر دلیلی سرماخوردگی یا هر بیماری متورم شدن، درد دارن، میتونید از این روغن روش بمالید، ماساژ بدید، 5 دقیقه تا 10 دقیقه به صورت دورانی ماساژ بدید و بذارید حدود نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه. این باعث میشه که در کمتر از 1 هفته غدد لنفاوی درمان بشن و بهبود پیدا بکنن. اگر کیست سینه دارید، کیست سینه یا توده هایی تو سینه دارید، میتونید از این روغن استفاده بکنید. همونطور که گفتم از کمپرسش استفاده کنید، روی دستمال نخی از این روغن بریزید و بذارید داخل سوتیانتون، داخل سینه بندتون، بذارید نیم ساعت تا 1 ساعت بمونه و هر روز این کار رو بکنید. این باعث میشه که اون کیست یا توده‌ای که داخل سینه هستش درمان بشه و از بین بره. اگر میخواید پاکسازی کبد انجام بدید، یعنی کبدتون رو از سموم پاک بکنید و همینطور هورمون هاتون تنظیم بشه، از همین کمپرس روغن کرچک روی قسمت کبد قرار بدید و برای اینکه لباستون روغنی نشه، روش رو با یه نایلون یا با یه سیلیفون بپوشونید و بعد روی اون سیلیفون حوله گرم یا کیسه آب گرم بذارید که بسته به شرایط کبدتون داره که مشکلش زیاد باشه یا کم باشه، از 2 هفته تا چند ماه طول میکشه که پاکسازی کبد انجام بشه و هورمون هاتون تنظیم بشه. سموم کبد رو پاکسازی میکنه و اصلا به کبد یه تنفس دوباره میده. برای درمان دردهای قاعدگی، برای کیست تخمدان و توده های داخل رحم، میتونید از این روغن روی شکم و اطراف ناف بمالید و همینطور روی ناحیه رحم بمالید و یا همونطور که گفتم از کمپرسش استفاده بکنید هر روز. باعث نرم شدن شکم و روده ها میشه و همینطور باعث درمان کیست تخمدان، کم شدن دردهای قاعدگی و مشکلات داخل رحم میشه. خاصیت دیگه این روغن اینه که خاصیت ضد قارچی و ضد باکتریایی داره. یعنی اگر دستگاه تناسلی شما آلوده به قارچ یا باکتری هستش، سوزش داره، خارش داره، البته ببخشید که اینجوری صحبت میکنم ولی چون میخوام اطلاعات کامل و جامعی رو بدم، خب مجبورم که اینها رو توضیح بدم که همه متوجه بشن، چون نمیخوام چیزی از قلم بیفته. اگر دستگاه تناسلیتون یا هر قسمت از بدنتون قارچ داره، باکتری داره، آلودگی داره و خارش، سوزش یا قرمزی داره، میتونید این روغن رو از این روغن توی یه تشت آب بردارید، آب گرم، و از این روغن توی اون آب گرم بریزید و 10 دقیقه تا 1 ربع توی اون مخلوط آب و روغن کرچک بنشینید. هر روز این کار رو بکنید. این باعث میشه که تمام قارچ ها و باکتری های اون منطقه نابود بشن، از بین برن و دوباره اونجا پاکسازی بشه، حتی برای کشاله های راه. بریم سراغ زانو. دیگه از فرق سر شروع کردیم تا کف پا. بریم سراغ زانو. اگر نه فقط زانو، دردهای مفصلی، همه مفصل‌ها، مفصل زانو، کمردرد، گردن درد، مفصل دست، حتی دردهای ماهیچه‌ای، مخصوصا ورزشکاران که دردهای ماهیچه‌ای زیادی دارن بعد از ورزش، اول مقداری از اون روغن رو با دست به صورت دورانی ماساژ بدید 5 دقیقه تا 10 دقیقه و بعد کمپرس روغن کرچک رو روش قرار بدید. این باعث میشه که اون دردهای مفصلی و دردهای عضلانی بهبود پیدا بکنه. حالا میریم سراغ کف پا. اگر میخچه یا بهش خار پاشنه هم میگن و یا ترک پاشنه پا دارید، از این روغن روی اون میخچه یا خار پاشنه بمالید. هر روز به اندازه 5 دقیقه فقط از این روغن مالش بدید که خوب جذب اون قسمت بشه و همینطور برای ترک پاشنه پا. هر روز این کارو بکنید. بعد جوراب بپوشید یا یک کیسه نایلون توی پاتون بکنید، نیم ساعت بذارید بمونه. بعد از نیم ساعت میتونید با آب گرم بشورید. خار پاشنه به کل از بین میره و ترک پاشنه پا هم بهبود پیدا میکنه. اینها تمام کاربردهای درمانی، سلامتی و جوانسازی از فرق سر تا کف پا بود برای روغن کرچک که براتون توضیح دادم.
امیدوارم این اطلاعات به دردتون بخوره، استفاده کنید، ولی هرچند آرزو میکنم که همیشه تنتون سالم و سلامت باشه. روز خوب و خوشی داشته باشید. خدا نگهدار همتون.